نوبت رسید به هارمونی کوبل. قسمت 8 سریال سیورنس باز ما رو غافلگیر کرد، ما رو به یک فضای جدید برد با یک کارگردانی کاملا متفاوت که همین کارگردانی کدهای مهمی داره برای فهمیدن نقش کوبل توی سریال. بریم برای موشکافی قسمت 8. یک کد مهمم توی این قسمت هست که نشون میده ما همه داریم توی فضای لومن زندگی میکنیم. سلام، خیلی خوشحالم که این ویدیو از کانال سینما زیست رو برای تماشا انتخاب کردین. باعث افتخاره که ویدیوهای قبلی من در مورد این سریال مورد پسندتون بوده. Why did you do this? What is this all about? توی قسمت 8 هیچ خبری از کاراکترهایی که قبلا توی سیورنس دیدیم نیست جز هارمونی کوبل که انتظار داشتیم سریال اون رو فراموش نکرده باشه. کوبل به زادگاهش برگشته، به شهری متروک و مخروبه که انگار فقط یه عده پیرزن و پیرمرد اونجا زندگی میکنن. کوبل به خونه‌ای میره که تا 12 سالگی اونجا زندگی میکرده، به خونه خاله سیسی که یه مؤمنه به تمام معنا به لومنه. توی این تصویر میبینیم که سیسی توی کوارتر 4 لومن کارمند بوده. اگه بخوایم بفهمیم که این عدد چه اهمیتی داره باید به این سکانس بریم که مربوطه به مراسم یادبود اروینگ که میگه از کوارتر 870 تا 882 توی لومن کار میکرده. اگر کوارتر رو به عنوان 1/4 سال یا همون فصلهای سال بگیریم، یعنی سیسی حدود 220 سال پیش توی لومن کار میکرده. بنابراین یا منظور از کوارتر چیز دیگه‌ایه یا واقعا ما اینجا با یه دنیای شبیه سازی شده مواجهیم. تئوری دوم با دیالوگی از سیسی توی این صحنه قوت میگیره که در جواب کوبل که میگه نمیبینی لومن این شهر رو نابود کرده، میگه تا قبل از لومن این شهر اصلا وجود نداشته. خب این عبارت دو پهلو هم اشاره داره به این که این شهر به واسطه کارخونه که لومن زده برپا شده، هم اشاره داره به این که لومن کلا این شهر رو جعل کرده. حیرت کوبل نسبت به این حرف بیشتر دومی رو تقویت میکنه. همچنین باز دوباره اینجا یه شمایل از بز میبینیم که برای دنیای شبیه سازی یه نماد مشهوره و این سریال خیلی روش تاکید کرده. حالا بعد از خودمون بپرسیم که بازگشت کوبل به زادگاهش چه اهمیتی میتونه داشته باشه؟ چرا سریال یک قسمت کامل به این موضوع پرداخته؟ این چیزیه که میخوام توی بخش بعدی این ویدیو راجبش صحبت کنم. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که توش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه‌های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. بریم برای ادامه. دوباره آینه. توی ویدیوهای قبلی گفتم که آینه توی این سریال زیاد استفاده میشه تا روی این دوگانگی هویت و عملیات تفکیک ذهنی تاکید بکنه. جالب نیست داریم این رو الان روی هارمونی کوبل میبینیم؟ چرا؟ واقعا جالبه، چون تو این قسمت ما شاهد این هستیم که سریال یه شباهت میسازه بین کوبل و کارمندان بخش ماکرو دیتا. این قسمت فقط در مورد هارمونی کوبل بود، نه جماد تو این قسمت حضور داشت، نه مارک، نه هلی، نه هیچ کدوم از کاراکترهای دیگه که تا الان میشناختیم، فقط کوبل. به نظرم این قسمت شباهت سازی جالبی انجام داده بین کارمندانی که تفکیک ذهنی انجام دادن با خود هارمونی کوبل که مخترع این تکنولوژی بوده. هارمونی کوبل بدون اینکه توی مغزش اون تراشه تعبیه بشه ناخودآگاه ذهنش رو تفکیک کرده. یعنی خانم کوبل به عنوان کارمند وفادار لومن یا به عبارت دیگه یه ماشین بدون عواطف سعی کرده هویت خودش رو از هارمونی به عنوان دختر یه مادر یا به عبارت دیگه یه انسان تفکیک کنه. توی این قسمت مشخص میشه اون هم مثل کارمندهای تفکیک ذهنی شده یه شرم بزرگ توی زندگیش داره. به خاطر اینکه توی مدرسه لومن بوده تا تلاش کنه شاگرد ممتاز بشه، از مادرش غافل شده و لحظه مرگ مادرش کنارش نبوده. اینجا توی این اتاق میاد و یه نصف روز توی تخت مادر متوفاش سوگواری میکنه. مادری که از لومن متنفر بوده، احتمالاً به خاطر اینکه دخترش رو ازش گرفته. پس اینجا یه شباهت جالب به ما داده میشه که داستان سیورنس رو بیش از پیش به زندگی روزمره ما نزدیک میکنه. داره ما رو شبیه به مارک، هلی، جما، اروین و دیلن میکنه. من به شرم هر کدوم از این کاراکترها توی ویدیوهای قبلی پرداختم.
اینجا مشخص میشه از نظر این سریال شرم باعث میشه ما بخشی از وجودمون رو با سرکوب بعضی از خاطرات انکار کنیم. همچنین داره میگه هویت که بخش زیادیش از جامعه میاد چطور در این کار دست داره. جامعه با ساختن هویت‌های استاندارد باعث میشه اون بخشی از وجود ما که توی این چارچوب قرار نداره توسط ما سرکوب بشه تا دوچار شرمساری پیش بقیه نشیم و از خودمون متنفر نباشیم، بشیم همون چیزی که جامعه گفته باید باشیم. هارمونی کوبل تا قبل این قسمت یه ماشین بی احساس بود که صرفاً در پی خواسته‌های لومن بود، اما توی این قسمت گریش رو دیدیم، همینطور خندیدنش و حتی بوسه‌ای که بین اون و دوست دوران کودکیش رد و بدل شد. به این نور قرمز که روی صورت هارمونی افتاده دقت کنید. تا قبل از این بیشتر یه نور آبی سرد روی صورت و پیرامون اون بود، اما اینجا بعد از سوگواری کوبل برای مادرش، برای سوگی که تا الان انکارش میکرده، انگار این نور گرم روی صورتش تابونده میشه تا تضادی که توی وجود اون هست بهتر آشکار بشه. لومن با ساختن نوعی فرقه مذهبی و مقدس سازی کیر ایگان تلاش داشته که آدم‌هایی تربیت کنه که از بچگی با آموزه‌های مسخره خودش رشد کنن و با اغراق در مسئله شرمساری اونها رو توی چارچوب خودش نگه داره. نمونه یکی از این مؤمنان به لومن سیسی هستش، کسی که باور به لومن اونقدر اون رو کور کرده که شواهد رو مقابل چشمش میبینه، اما سعی در سوزوندن اونها، در واقع در انکار اونها داره. حالا بریم سراغ کارگردانی هوشمندانه این قسمت. توی قسمت 8 خیلی مثل قسمت‌های قبل کدهای تصویری وجود ندارن که توی قاب لابلای چیزها پیداشون میکردیم. یکی دوتا بودن که همون اول ویدیو گفتم. اینجا خود این کارگردانی به واسطه تکنیک‌های سینمایی که داره کدهای مهمی داره به ما میده. بریم بررسیشون کنیم. این قسمت خیلی زیاد از عناصر تصویری و ساختاری ژانر وسترن استفاده میکنه تا مفاهیم عمیق داستان رو به تصویر بکشه. توی ژانر وسترن معمولا شاهد تضاد بین فرد و سیستم، نهادهای اقتدارگرا و تلاش برای حفظ ارزش‌های فردی هستیم. اصلا خود همین شهر، این شهر متروک و خالی، فضای این کارخونه قدیمی و متروکه یادآور صحنه‌های خلوت و داغ دشت‌های وسترنیه، جایی که تنهایی و انزوا همراه با تهدیدهای بیرونی کاملا حس میشه. این فضا به خوبی تضاد بین ساختارهای سرد و محاسبه شده لومن و جنبه‌های انسانی و عاطفی شخصیت‌ها رو به تصویر میکشه. توی این صحنه گفتگوی تند و پرتنش میان کوبل و دوست قدیمیش بعد از اون سکوت‌ها و اون قاب‌های ساکن مثل یک دوئل وسترنی از کار در اومده، جایی که هر عبارت و نیش و کنایه به نوعی بیانگر مبارزه میان ارزش‌های فردی و سیستم‌های کنترلیه. توی ژانر وسترن دوئل‌های کلامی اغلب نمادی از تعارض‌های اخلاقی و شخصیتی هستند که توی این قسمت ازشون استفاده نمادین شده. کوبل توی این قسمت مثل قهرمان‌های کلاسیک وسترن به عنوان فردی ایستاده در مقابل نظامی بزرگ و بدون احساس ظاهر میشه. تلاشش برای بازگردوندن هویت و خاطرات گذشته در مقابل استانداردسازی و سرکوب هیجانی توسط سیستم یادآور مبارزه قهرمان‌های وسترنی با بیرحمی‌های قدرته. استفاده از اشیا و نمادهایی مثل کلید اتاق، دفترچه قدیمی و لوله‌های تنفسی که هر کدوم به نوعی از گذشته و هویت فردی کوبل میگن، در کنار رنگ‌های گرم و سرد که تضاد بین عواطف انسانی و کنترل سیستم رو برجسته میکنن، شباهت زیادی با زبان تصویری ژانر وسترن داره. پس میبینیم که بن استیلر چه کار خفنی تو این قسمت کرده. از تکنیک‌های سینمایی استفاده کرده که بیشترین مناسبت رو با حال و هوای این قسمت داشتن. نظر شما چیه؟ اون رو برام کامنت کنید. توی قسمت کامنت ها بحث‌های جالبی در میگیره که برای خود من مفید و آموزنده است. مثلا یکی از مخاطبای خوب کانال به این اشاره کرده که از ظواهر قضیه، از ماشین‌ها، خونه‌ها، کافه‌ها برمیاد که داستان مربوط به دهه 80 میلادیه، اما میبینیم تو دست کاراکترها یه گوشی‌هایی هست، گوشی‌های هوشمندی که مربوط به همین روزاست. این چیزی که توی همین قسمت هم دیدیم اشاره جالبی بود برای من، اینکه گوشی هارمونی کوبل با ماشینش هارمونی نداره. خلاصه من از شما یاد میگیرم، لطفاً نظرتون رو با من مطرح بکنید، خیلی برای من مفید خواهد بود. دمتون هم گرم که کانال سینمازیست رو دنبال میکنید. تا ویدئوهای بعد، خداحافظ.